خوشحالی، قصه کوتاهی از نویسنده بزرگ روس آنتوان چخوف. حدود نیمه های شب بود. دمیتری کولداروف هیجان زده و آشفته مو دیوانوار به آپارتمان پدر و مادرش دوید و تمام اتاقها را با عجله زیر پا گذاشت. در این ساعت والدین او قصد داشتند بخوابند. خواهرش در رخت خواب خود دراز کشیده و سرگرم خواندن آخرین صفحه یک رمان بود. برادران دبیرستانیش خواب بودند. پدر و مادرش متعجبانه پرسیدند: تا این وقت شب کجا بودی؟ چت شده؟ وای که نپرسید، اصلا فکرش را نمی کردم، انتظارش را نداشتم، حتی باور کردنی نیست. بلند بلند خندید و از آنجایی که رمق نداشت سر پا بایستد روی مبل نشست و ادامه داد: باور نکردنی، تصورش را هم نمی توانید بکنید، اینهاش نگاش کنید. خواهرش از تخت به زیر جست، پتویی روی شانه هایش افکند و به طرف او رفت. برادران محصلش هم از خواب بیدار شدند. آخر چت شده؟ رنگ چرا پریده؟ از بس که خوشحالم مادر جان، از بس که خوشحالم، حالا دیگر در سراسر روسیه مرا میشناسند، سراسر روسیه. تا امروز فقط شما خبر داشتین که در این دار دنیا کارمند دونپایه ای به اسم دمیتری کولداروف وجود خارجی دارد، اما حالا سراسر روسیه از وجود من خبردار شده است. مادر جانم، وای خدای من. با عجله از روی مبل بلند شد، بار دیگر همه اتاقهای آپارتمان را به زیر پا کشید و دوباره نشست. بالاخره نگفتی چه اتفاقی افتاده؟ درست حرف بزن. زندگی شماها به زندگی حیوانات وحشی میماند. نه روزنامه میخوانید، نه از اخبار خبر دارید. حالا که روزنامه ها پر از خبرهای جالب است، تا اتفاقی میافتد فوری چاپش میکنند، هیچ چیزی مخفی نمیماند. وای که چقدر خوشبختم خدای من. مگر غیر از این است که روزنامه ها فقط از آدم های سرشناس مینویسند، ولی حالا راجع به من هم نوشتند. نه بابا، ببینیمش. رنگ از صورت پدر پرید. مادر نگاه خود را به شمایل مقدسین دوخت و صلیب بر سینه رسم کرد. برادران دبیرستانیش از جای خود جهیدند و با پیراهن خوابهای کوتاه به برادر بزرگ نزدیک شدند. آره، راجب من نوشتند، حالا دیگه همه مردم روسیه مرا میشناسند. مادر جان، این روزنامه را مثل یک یادگاری در گوشه ای مخفی کنید، گاهی اوقات باید بخوانیمش. بفرمایید نگاهش کنید. روزنامه را از جیب درآورد و آن را به دست پدر داد. آنگاه انگشت خود را به قسمتی از روزنامه که با مداد آبی رنگ خطی به دور خبری کشیده بود فشرد و گفت: بخوانیدش. پدر عینک بر چشم نهاد: معطل چه هستی؟ بخوانیدش. مادر باز نگاه خود را به شمایل مقدسین دوخت و صلیب بر سینه رسم کرد. پدر سرفه ای کرد و مشغول خواندن شد. در تاریخ 29 دسامبر مقارن ساعت 23 دمیتری کولداروف، میبینید؟ دیدی؟ ادامه بدهید. دمیتری کولداروف کارمند دونپایه دولت هنگام خروج از مغازه آبجو فروشی واقع در مالایا برونا، ساختمان متعلق به آقای کوزیخین، به علت مستی، میدانید با سیمون پتروویچ رفته بودیم آبجو بزنیم، میبینید؟ جز به جز نوشتند. ادامه بدهید، ادامهش بدهید. به علت مستی تعادل خود را از دست داد، سکندری رفت و به زیر پاهای اسب سورتمه ایوان دوروتوف که در همان محل متوقف بود افتاد. سورچی مذکور اهل روستای دوریکین از توابع بخش یوخوسکی است. اسب وحشت زده از روی کارمند فوق ذکر جهید و سورتمه را که یکی از تجار رده دوی مسکو به اسم استپان لوکوف سرنشین آن بود از روی بدن شخص مزبور عبور داد. اسب رمیده بعد از طی مسافتی توسط سرایدارهای ساختمانهای همان خیابان مهار شد. کولداروف که به حالت اغما افتاده بود به کلانتری منتقل گردید و تحت معاینه پزشکی قرار گرفت. ضربه وارده به پشت گردن او، پس گردنم پدر،
به مالبند اسب خورده بود. بخوانیدش، ادامه دهید، ادامه دهید. به پشت گردن او ضربه ای سطحی تشخیص داده شده است. کمک های ضروری پزشکی بعد از تنظیم صورت مجلس و تشکیل پرونده در اختیار مصدوم قرار داده شد. دکتر برای پس گردنم کمپرس آب سرد تجویز کرد. خواندید که ها؟ محشر است. حالا دیگر این خبر در سراسر روسیه پیچیده است. آنگاه روزنامه را با عجله از دست پدرش قاپید، آن را چارتا کرد و در جیب کت خود چپاند و گفت: مادر جان، من یه توکه پا میروم تا منزل ماکاروف نشانش بدهم. باید نشانش بدهم. بعدش هم سری به ناتالیا ایوانووا و انیسیم واسیلیچ میزنم و میدهم آنها هم بخوانند. من رفتم. خداحافظ، خداحافظ، خداحافظ. این را گفت و کلاه نشاندار اداری را بر سر نهاد و شاد و پیروزمند به کوچه دوید.